البته علما خدا خواست ستونی دینن الحمدلله علما صفحاش زیاد کنند که الله آهسته آهسته علما را از دنیا گرفته است چون که دنیا قائمش بچه آتیز می شود یکیش علم علما کتی من خدا خواست دعا کنیم گوجه که یک علما باشد دوستش داریم خدا خواست از غیب در حقش انشاءالله دعا کنیم از غیب انشاءالله خدا خواست حقش سخنهای خوب گیم چون که دوست داشتن علما از چی است؟ از ایمان است برادر حتی سوره خدا خواست ویل هم میخونیم دیگه یک مایش استعیذ بالله ویل لکل همزه لمزه دیگه وای بر حال آنانی که اخلاق همزه لمزه دارن اخلاق همزهش از عقیب علما غیبت میکنن یا که در روی علما دشنامه میکنن ویل گفته خدا سبحانه و تعالی چون که علما چی هم؟ میراثخوری رسول الله صلی الله علیه و سلم چون که از پیامبر سلام دلار موندگی نیست پول موندگی نیست چی موند؟ علم ما خدا خواهد کتاب قرآن از محمد صلی الله علیه و سلم برای ما شما یادآوری برای این چیزا خدا خواهد علما را همیشه خدا خواهد حرمت کنیم همیشه عزت کنیم عینا خودمون را حرمت کنیم یکمش خدا خواهد انشاءالله خودمون را حرمت کرده خدا خواهد یعنی علما را حرمت کرده خدا خواهد تونیم خدمتاشو کنیم انسان با خدمت کردن درجه میآید نبرودیم با خدمت کردن درجه میآید حسین واعظ کاشفی را بینیم جلال‌الدین رومی وقتی حکایش برای شما میگم خدا خواهد دعا میکنه جلال‌الدین رومی وقتی که مدرسه میروند درسگویی رنده شمس تبریزی گفتگیه که علمای بزرگ اسلام های نزد دروازش نه گلوش نه آوریخته میستن جلال‌الدین رومی حرمت نمیکنن سلام نزده شب پس گذشت نمیروند وقتی که میروند درس نمیشنه که هیچی نیست کردن هرچند حرکت میکنن علم نیست حیمون میشون چی موقعش بیاد که میگم یک رنده یک شیخ بود میگن من بودو بیادبی کردم گشتم میگن که شمسی تبریزی هم گلوش نه آوریخته بند میگن که السلام علیکم بوجو میگم و علیکم السلام و رحمت الله چیگه بچم یک ستگون کردیه میگه بوجو همین رفتم میگه در دست شیدیم هیچی نمیآید هرچند حرکت میکنم هیچی نیست گفتن انا اون شوخک گله دیدی خوازکه انا علمی ته دیگر بیادبی نکن حتی خوازک گرفتن زمان علمش با جوش میدن همیشه حضرت که ای دعاش کردی خدا خواهد علمت گم نشود اگر بی تعطیلی کنیم نسبتی به خدا خواهد ناپسندی کنیم نسبتی به بهتان و غیبت و تهمت کنیم چون که دعای وی ها اجابت شونده برادر دعای وی را الله سبحانه و تعالی همیشه اجابت میکنه و یا صاحبی چی هستند کرامت هست صاحبی اجابت دعا هستند جلال‌الدین رومی تا حیات هستن خدمت همون حضرت میکنن تا حیات تمام اجادات چه برمی شمسی تبریزی نیست دیگه میگن که ما شما افت نگی پول نگی دعاگی با دعا میگد آدم میسبزد به هوا میگد گیاه و رستنی ها میسبزد سبزی شما به دعای خدا خواهد چی بدهی استازا به دعای خدا خواهد انشاءالله همون بزرگان اسلام کدید ما شما هم سبزیش میکنیم الحمدلله خودش کرد این استاز هم میدونه استاز هم یک طرف نظرش یک کتابه کتاب دیدن شما را از شما روزی شدنش خدا خواهد انشاءالله کتابه امام اعظم رحمت الله علیه بیدن بچه شدن پیش یک استاز نداده دیگه سوره فاتحه یادش داده دیگه سوره الحمدلله حضرت 1000 دینار پولش داده دیگه دینار پول کیلویه 1000 دینار من یه حضرت یک سوره فاتحه در همین پول حتی یک سوره فاتحه ولی حساب نمیکنی از وی گفته باید دیگه پیش استاد دارم که تو حالی سوره فاتحه پسر نداری ببینید تو چه اندازه خدا خواهد یک سوره نه یک تا بسم الله مالی معنی شیکو باتش نمیرسه بسم الله الرحمن الرحیم اگر خدا خواهد علم زور باشه ساعت ها خدا خواهد بله شما تفسیر کرده میته چیزا ساعت ها حضرت علی یک جا وای رفت و یک خطو بسم الله خونه دعا کرد دیگه چی نخون بسم الله
تو اگر این درجه بسم الله بدونی و این خلوقت معنی اگر بسم الله با آخرش ترستی و بعض این موضوع میشنیم که هم حرکت اگر سر آدم بویتر داره اگر سوره کلون خوندن نکن داره افتریته میشه ولی قدری سوره خودش نمیدونه که چه که یک تا هر بش خدا قدرش هزارها درجه داره باید بوجیدو میکردن من رفتم و پیش من وای خود چی خوند یک سوره هودی خوند تو کی هستی تو اصلا تا یک قطره منی تو خوش چه تو تکیه میکنی با وای سوره ندم یک تا الف لام با دود کنه تو قد الله قبولش کنه اگر درجه ای پیرفتارو میکنن دیوان اوه پیرفتارو میکنن بوی این مرتبه ها رو بینید این نغمه ها رو بینید نوزن بیلو من از ذالک یک تا هم سوره بسم الله خونه دعاش کنه همین بسم الله هم یک آیت برادر بسم الله از سوره فاتحه نیست بسم الله خودش بسم الله یک از همین آیت ها گرفته شدن خدا خود قرآن زیبش دادن زینت دادن زین القرآن بسم الله الرحمن الرحیم یک آیت خودش الحمدلله بسم الله تا دو کنش نمیگه سبحانك بعد اون خونی اگر این چی خوند هستش میگه و هم یک آیت آخر سبحانك بذاتی هم هستی یک مصفت کتی همسو باشده بعد من سوره فجر خوندم استعیذ بالله الم تر کیف فعل ربک بعاد ولی خدا که همین سوره الم تر کیف نه عربچه خوشگل چی دیگه چون که استعیذ بالله الم تر کیف فعل بیا صبح فوته یو کی کویو همون دبسه دوبلو الم تر کیف نه عربچه خوشگل پنجم تو بچه که همه سوره فجر عربچه خوشگل نیست یا موسیقی که بحث کردم میگه فوته سوره خدامه خدامه اینو معنیش من میفهمم و این عربی دو با این معنیش چه خیلی نه خدامه چون که اعتقاد و محبتش بچیه که بعد دایم خونده گشته در قلبش جا کرده که گو که ای خدا شوه الحمدلله همه سوره ای خدای ما و شما میشه آیسته آیسته اگر ما حفظش کنیم یادش کنیم خدا خواهد انشاءالله ولی همین خدا خواهد از نادنیا بعضی مسئلات چی میشه پیدا میشه خدا خواهد انشاءالله البته خدا مبارک شونه و که اعتقاد چی داره الحمدلله گرچه یک تا سوره هم دونن یک تا هم دونن خدا خواهد انشاءالله اعتقاد به الله دارن محبت به الله داشتنش ایثار که از نمیاد که نه